حکایت شب دزدان کی سلطان محمود شب در میان ایشان افتاد کی من یکی ام از شما و بر احوال ایشان مطلع شدن الی آخره شب چو شه محمود بر می گشت فرد با گروهی قوم دزدان باز خرد پس بگفتندش کی ای بلوفا گفت شه من هم یکی ام از شما آن یکی گفت ای گروه مک کیش تا بگوید هر یکی فرهنگ خیش تا بگوید با حریفان در سمر کوچه دارد در جبلت از هنر آن یکی گفت ای گروه فن فروش هست خاصیت مرا اندر دو گوش که بدانم سگ چه میگوید به بانگ قوم گفتندش ز دیناری دو دانگ آن دگر گفت ای گروه زرپرست جمله خاصیت مرا چشمندر است هر کرا شب بینم اندر قیروان روز بشناسم من او را بیگمان روز بشناسم من او را بیگمان گفت یک خاصیتم در بازو است که زنم من نقبها با زور دست گفت یک خاصیتم در بینی است کار من در خاکها بوبینی است سر الناس معادن داد دست که رسول آن را پی چه گفته است من ز خاک تن بدانم کندران چند نقد است و چه دارد او زرکان چند نقد است و چه دارد او زکان در یکی کان زر بی اندازه درج وان دگر دخلش بود کمتر ز خرج همچون مجنون بو کنم من خاک را خاک لیلی را بیابم بی خطا بو کنم دانم زهر پیراهنی گر بود یوسف وگر آهرمنی همچو احمد که برد بو از یمن زان نصیبی یافت این بینی من که کدامین خاک همسایه زر است یا کدامین خاک صفر و ابتر است گفت یک نک خاصیت در پنجم که کمندی افکنم طول علم همچو احمد که کمند انداخت جانش تا کمندش برد سوی آسمانش گفت حقش ای کمند انداز بیت آن زمن دان ما رمیت و از رمیت پس بپرسیدن زان شه کی سند مرتو را خاصیت اندر چه بود گفت در ریشم بود خاصیتم که رهانم مجرمان را از نقم مجرمان را چون به جلادان دهند چون به جنبد ریش من زیشان رهند چون به جنبانم به رحمت ریش را تی کنن آن قتل و آن تشویش را قوم گفتندش که قطب ما توی که خلاص روز مهنت من شوی چون سگی بانگی بزد از سوی راست گفت میگوید که سلطان با شماست خاک بو کرد آن دگر از ربوی گفت این هست از وساق بیوی پس کمند انداخت و ساب کمند تا شدن آن سوی دیوار بلند جای دیگر خاک را چون بوی کرد گفت خاک مخزن شاهیست فرد نقب زن زد نقب در مخزن رسید هر یکی از مخزن اسبابی کشید بس زر و زربفت و گوهرهای زفت قوم بردند و نهان کردند تفت شه معین دید منزلگاهشان شه معین دید منزلگاهشان هلیه و نام و پناه و راهشان خیش را دزدید از ایشان بازگشت روز در دیوان بگفت آن سرگذشت
پس روان گشتند سرهنگان مست تا که دزدان را گرفتند و ببست دست بسته سوی دیوان آمدند و از نهیب جان خود لرزان شدند چون که استادند پیش تخت شاه یار شبشان بود آن شاه چماه آن که چشمش شب به هر که انداختی روز دیدی بیشکش بشناختی شاه را بر تخت دید و گفت این بود با ما دو شبگرد و قرین آن که چندین خاصیت در ریش اوست این گرفت ما هم از تفتیش اوست عارف شه بود چشمش لاجرم برگشاد از معرفت لب با حشم گفت و هو معکم این شاه بود فعل ما می دید و سرمان می شنود فعل ما می دید و سرمان می شنود چشم من ره برد شب شه را شناخت جمله شب با روی ماهش عشق باخت امت خود را بخواهم من از او کو نگرداند ز عارف هیچ رو چشم عارف دان امان هر دو کون که بدو یابید هر بهرام اون زان محمد شافع هر داغ بود که ز جد شه چشم او مازاق بود در شب دنیا که محجوب از شید ناظر حق بود و زو بودش امید از علم نشرح دو چشمش سرمه یافت دید آن چه جبرئیل آن بر نتافت مریتیمی را که سرمه حق کشد گردد و در یتیم بارشد نور او بر ذره ها غالب شود آنچنان مطلوب را طالب شود در نظر بودش مقامات العباد لاجرم نامش خدا شاهد نهاد آلت شاهد زبان و چشم تیز که ز شب خیزش ندارد سر گریز گر هزاران مدعی سر برزند گوش قاضی جانب شاهد کند قاضیان را در حکومت این فن است شاهد ایشان را دو چشم روشن است گفت شاهفت شاهد زان به جای دیده است گفت شاهد زان به جای دیده است کو به دیده بی غرض سر دیده است کو به دیده بی غرض سر دیده است مدعی دیده است اما با غرض پرده باشد دیده دل را غرض حق همی خواهد که تو زاهد شوی تا غرض بگذاری و شاهد شوی که این غرضها پرده دیده بود بر نظر چون پرده پیچیده بود پس نبیند جمله را با تم و رم حبک الاشیا یعما او یسم در دلش خورشید چون نوری نشاند پیشش اختر را مقادیری نماند پس بدید و بی حجاب اسرار را سیر روح ممن و کفار را در زمین حق را و در چرخ سمی نیز پنهانتر ز روح آدمی باز کرد از رتب و یابس حق نورد روح را من امر و ربی مهر کرد پس شد این روح را چشم عزیز پس برو پنهان نماند هیچ چیز شاهد مطلق بود در هر نزاع بشکند گفتش خمار هر صدا نام حق عدل است و شاهد آن اوست شاهد عدل است زین رو چشم دوست منظر حق دل بود در دو سرا که نظر در شاهد آید شاه را عشق حق و سر شاهد بازیش بود مایه جمله پرده سازیش
پس از آن لولاک گفت اندر لقا در شب معراج شاهد باز ما این قضا بر نیک و بد حاکم بود بر قضا شاهد نه حاکم می شود شد اسیر آن قضا میر قضا شاد باش ای چشم تیز مرتضا عارف از معروف بس درخواست کرد کی رقیب ما تو اندر گرم و سرد ای مشیر ما تو اندر خیر و شر از اشارت ها دل مان بی خبر ای یرانا لا نراه روز و شب چشمند ما شده دید سبب چشم من از چشم ها بگزیده شد تا که در شب آفتابم دیده شد لطف معروف تو بودان ای بهی پس کمال البر فی اتمامهی یا ربت ممنور و نافذ ساهره ونجنا من مفزهات قاهره یار شب را روز مهجوری مده جان قربت دیده را دوری مده بعد تو مرگیست با درد و نکال خاصه بعدی که بود بعد الوصال آن که دیدستت مکن نادیدش آب زن بر سبزه بالیدش من نکردم لاابالی در روش تو مکن هم لاابالی در خلش هین مران از روی خود او را بعید آن که او یک بار آن روی تو دید دیده روی جسو شد قل گلو کل شی ما سوی الله باطلون باطلند و می نمایندم رشد زان که باطل باطلان را می کشد ذره ذره کندرین عرض و سماست جنس خود را هر یکی چون کهرباست معده نان را می کشد تا مستقر می کشد مر آب را تف جگر چشم جذاب بوتان زین کویها مغز جویان از گلستان بویها زان که حس چشم آمد رنگ کش مغز و بینی می کشد بوهای خش زین کشش ها ای خدای رازدان تو به جذب لطف خود مانده امان قالبی بر جاذبان ای مشتری شاید در درماندگان را واخری رو به شه آورد چون تشنه به ابر آن که بود اندر شب قدر آن بدر چون لسان و جان او بود آن او آن او با او بود گستاخگو گفت ما گشتیم چون جان بند تین آفتاب جان توی در یوم دین وقت آن شد ای شه مکتوم سیر کز کرم ریشی به جنبانی به خیر هر یکی خاصیت خود را نمود آن هنرها جمله بدبختی فزود آن هنرها گردن ما را ببست زان مناسب سرنگوساری مپست آن هنر فی جیدنا حبل و مسد روز مردن نیست زان فنها مدد جز همان خاصیت آن خوشحواس که به شب بود چشم او سلطان شناس آن هنرها جمله قول راه بود غیر چشمی کوز شه آگاه بود شاه را شرم از وی آمد روز بار که به شب بر روی شه بودش نزار وان سگ آگاه از شاه وداد خود سگ کهفش لقب باید نهاد خاصیت در گوش هم نیکو بود کو به بانگ سگ ز شیر آگه شود سگ چو بیدار از شب چون پاسبان بی خبر نبز شبخیز شهان هینز بد نامان نباید ننگ داشت هوش بر اسرارشان باید گماشت
هر که او یک بار خود بدنام شد، خود نباید نام جست و خام شد. ای بسا زر که سیه تابش کنند، تا شود آمن ز تاراج و گزند.